سلام به شما دوستان و همراهان همیشگی کانال پارسی تیوی. با یه ویدیوی دیگه اومدم خدمتتون. از حرفهای تند و جنجالی آقای ابی، خواننده پرطرفدار ایرانی، به سران و مسئولان حکومت جمهوری اسلامی، با ما همراه باشید. لطفاً از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن زنگوله زودتر از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید. آقای ابراهیم حامدی، مشهور به ابی که خواننده بسیار مشهور و پرطرفدار ایرانی هستند، توی این مدت اعتراضات مثل خیلی دیگه از هنرمندان کشورمون مردم معترض رو تنها نگذاشتن و از هر طریقی که میتونستن در کنار مردم حضور داشتن. ایشون در جدیدترین پست خودشون در مورد شروع دوباره جنگ بین فلسطین و اسرائیل نوشته: فکر میکنم لازم نباشد درباره انزجار و نفرتم از جنگ توضیحی بدهم، چون آرزوی قلبی و همیشگی من صلح و آرامش و عشق است برای نوع بشر. برای آرمیتا گراوند، دختر کوچک و عزیزم، هم آرزوی سلامتی میکنم که او هم قربانی جنگ است. با انتشار خبر خوب و جنجالی دریافت جایزه صلح نوبل به خانم نرگس محمدی، فعال زندانی در داخل ایران، ایشون با انتشار عکسی از خانم نرگس محمدی نوشت: مگر می شود آزادی را زندانی کرد؟ این دومین جایزه صلح نوبل است که بانوان ایران برای مبارزات آزادی خواهانه خیش در 45 سال حکومت زور و فساد اسلامی کسب کردند. نرگس خانم، راحت پر رهرو و جانت در امان باد. آقای ابی بعد از خبر دستگیری مهدی یراحی که ترانه بسیار زیبای روسری تو در بیار رو اجرا کرد، که بعد از اون ماموران امنیتی به منزل این خواننده بزرگ حمله کردن و اون رو به وحشیانه ترین شکل دستگیر کردن، با انتشار این ترانه نوشت: مهدی جان یراحی، چه خوش خواندی از آزادی، چه زیبا سرودی از زنان ایران. متاسفم که ایران امروز ما جایی برای خوش خواندن و زیبا سرودن نیست. در پست دیگه هم ایشون ویدیو کلیپ پرطرفدار خودشون رو منتشر کردن و نوشتن: یه مادر که دلتنگ فرزندشه، نبینه جگرگوششو میمیره. آهنگ حبس از آلبوم جان جوانی رو تقدیم میکنم به تمام مردم کشورم، تمام جوانان و آزادی خواهانی که در بند جنایتکار حکومت جمهوری اسلامی قرار گرفتن، جوانان شریفی که به جرم آزادی خواهی زندانی و به شدیدترین حالت ممکن شکنجه و محاکمه میشوند. به امید آزادی هر چه زودتر تمام زندانیان سیاسی و نابودی این حکومت جنایتکار، دزد، کودک کش و متجاوز آخوندی که سالیان سال در حال خوردن خون مردم کشورم و نابودی بهشتی به نام ایران است. به امید فردایی روشن در ایرانی آزاد. آقای ابی با انتشار عکسی خانوادگی هم بر سر مزار محمد رضا شاه پهلوی، شاه فقید ایران، نوشت: سال گذشته چند روزی با مهشید عزیزم و بچه هایمان به مصر سفری داشتیم و مگر امکان دارد که یک ایرانی به قاهره سفر کند و به دیدن پادشاه ایران زمین نرود؟ پادشاه بزرگی که با عشق کشورش رو ترک کرد و میدانست امروز ما چه خواهد بود. آهنگی هم به دستم رسید که متاسفانه اصلا به خاطر نمیآورم که چه زمانی خوانده شده است، ولی حدس میزنم از کارهای وزارت فرهنگ و هنر و یا تلویزیون ملی ایران بود که اجرا شده و آرشیو شده، ولی صدای جوانم یاد اون روزگار خوش قدیم است و ترانه آهنگ برازنده مردی بزرگ و میهن‌پرست: روحت شاد شاهنشاه. آقای ابی در استوری جنجالی هم با انتشار این خبر که وزارت خارجه ایران به دبیرکل سازمان ملل گفته نسبت به انتقامگیری اسرائیل هشدار می‌دهیم. آقای ابی در پاسخ به این خبر نوشت: تا اطلاع ثانوی از پروازهای داخلی فاصله بگیرید که این جنایتکارها دست به انتقام خوبی دارند. در میانه اعتراضات سال گذشته هم آقای ابی و همسرشون خانم مهشید در میان معترضان خارج از کشور حاضر شدند و برای اونها صحبت کردند. خانه سرخ و کوچه سرخ است و خیابان سرخ است، همه جا سرخه. امروز که به سراغم نفسیست
این تیکر خوندم که بدونیم که واقعا چقدر کسایی که در ایران جلوی گروه ایستادن، زن، مرد، جوان، خردسال، بچه، چقدر به ما میتونن نیاز داشته باشن. و آقای ابراهیم حامدی خواننده خوب کشورمون که بین مردم معروف به ابی شدن، متولد 29 خرداد 1328 در تهران هستند. ایشون تا مقطع دیپلم تحصیل کردند و بدون کلاس و گذروندن دوره‌ای وارد این عرصه شدند. پدر آقای ابی خیاط و اهل عراق و مادرشون خانه‌دار بود. 4 برادر و 1 خواهر دارند و در محله میدان فوزیه بزرگ شدند. ایشون در مورد دوران کودکیشون گفتن از کودکی تفریح من توی خونه آواز خوندن بود، ولی از کلاس سوم دبستان توی مدرسه صبحا سر صف قرآن با قرائت اجرا می کردم و از 11 سالگی دیگه فکر و ذکرم به جز درس خوندن فقط خوانندگی بود. از سال 1345 و در 17 سالگی با تعدادی از بچه محلها و هم مدرسه‌ها گروه موسیقی به راه انداختیم به نام سان بویز و اولین بار توی کاخ جوانان روی صحنه رفتیم. با شهرتی که توی اون گروه به دست آوردن و اجراهای خوبی که داشتن، مورد توجه آقای شهرام شب‌پره خواننده خوب کشورمون قرار گرفتن و به دعوت ایشون و برادرشون شهبال در کنار فرهاد مهراد به مدت 2 همکاری می‌کردن و در کاباره کوچینی آواز می‌خوندن. بعد از اون گروه خارج شد و به فعالیت‌های مستقلی توی محافل مختلفی پرداخت، تا اینکه توی سال 51 ترانه آتش رو برای فیلمی به همون نام ساخت. اون اما از سومین ترانه به نام شب با شعری از اردلان سرفراز اولین بار در شوی معروف میخک نقره‌ای با اجرای مرحوم فریدون فرخزاد دیده شد و باعث شهرتش شد. آقای ابی اولین بار در سال 51 و در 23 سالگی با خانم فیروزه مقدادی ازدواج کرد و از این ازدواج صاحب 3 دختر به نامهای عسل، سایه و خاتون شد، که اما در نهایت اون زندگی به طلاق ختم شد. آقای ابی در دومین تجربه ازدواج خودش در یکی از کنسرت ها با خانم مهشید برومند آشنا شد و ازدواج کرد. این زوج صاحب فرزندی نشدند، اما فرشید پسر خانم مهشید از همسر اولشه، که فرشید الان رابطه بسیار گرم و خوبی با ابی به عنوان پدرخوندش داره. آقای ابی در زمینه بازی در فیلم‌های سینمایی هم تجربه‌هایی کسب کرد و در فیلم‌هایی مثل ناخدا ناخدا محصول سال 52 و بوی گندم محصول سال 56 ایفای نقش کرد، که البته خودشون بعداً گفتن که از بازی در اون فیلم‌ها پشیمونم، چون این مسئله رو یه جور دخالت در حوزه غیر تخصصی خودم می‌دونم. آقای ابی آقای صدا در سال 1356 با اجرای کنسرت راهی آمریکا شد و انقلاب شد و امکان بازگشت نداشت. ممنونم که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید و با لایک و کامنت هاتون از ما حمایت میکنید.